شستن الان همین الان باید یکم بزنید. کجاست؟ یه ذره تو اون چیز هست. اتاقه؟ تو همین اتاق نگاه کن. اتاق؟ آره همینجا آره. ولی آخرشه یه مقدار نگاه کنید. یه آب بریزونه بریز رو دستمالت. تو شیشه بگیر ولی اونجوری زیاد اونجوری تأثیری که باید اونجوری داره نه. اینو میگی؟ آره. بگله رو دستمالت بریز. تاثیر چنان داره ولی اونی که برای این به کار میره برای ماتی به کار میره نه اون نیست.